چطوری یک گیلاس رو خیلی راحت طراحی کنیم؟ با من در ادامه این ویدیو همراه باش. مرحله اول طراحی اولیه. توی این مرحله با استفاده از اشکال هندسی طرح اولیه کارمون رو میکشیم و بعد با استفاده از خطهای دیگه به اون شکل میدیم. مرحله دوم زیرسازی. توی این مرحله یک دور سطح کارمون رو خیلی کم رنگ سایه میزنیم تا سطح کار ما از حالت سفیدی در بیاد و برای طراحی آماده بشه. مرحله سوم سایه زدن. توی این مرحله با استفاده از فشار دست در بعضی نقاط سایه های تیره تر و بعضی نقاط سایه های روشن تر به وجود میاریم. این سایه ها باعث میشن که طرح ما حالت برجسته‌ای به خودش بگیره. دوست عزیزم دقت کنید که بعضی نقطه ها نیازی به سایه زدن ندارن و ما اونها رو سفید باقی میذاریم و در واقع نشون دهنده شدت تابش نور خورشید به سطح اون شیء هستن که اینجا شیء ما همون گیلاس هستش.
دوستان عزیزم، طرح ما هم کامل شد. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ممنونم.